دوباره خدمت بینندگان محترم. امیدوارم حالتون مثل همیشه عالی باشه، انرژیتون مثبت باشه و آماده باشید برای یک نقد و بررسی مفصل، دقیق و متفاوت از کانال کوهریک. کانالی که این روزها حاشیه‌هاش از خود محتواهاش بیشتر شده و هر روز یک داستان تازه‌ای بیرون میاد. قبل از اینکه وارد اصل ماجرا بشیم، مثل همیشه ازتون خواهش میکنم که در کانال دوم ما عضو شوید. دلیلش هم کاملا مشخصه. اگر روزی کانال فعلی دچار مشکل شد، با بنا به هر دلیلی فعالیتش متوقف شد، بتوانیم بدون وقف کارمون رو ادامه بدیم و در کانال دوم فعالیت خود رو ادامه بدیم. در کانال فعلی افشاگری های جدید و در کانال دوم زندگی روزمره را به اشتراک میذاریم و حمایت های شما باعث میشه مسیرمون رو محکمتر ادامه بدیم. ورود به ماجرای امروز، اتفاقی که پشت صحنه افتاد. در این ویدیو اتفاقی افتاد که واقعا قابل چشم پوشی نیست. امیر در حین ضبط ویدیو رفتاری انجام داد که باعث آسیب دیدگی پای ثریا شد. تانکر آبی که میرزا امیر پرتاب کرد به پای ثریا برخورد کرد و او واقعا درد شدیدی داشت. اینجا دقیقا نقطه‌ای بود که ما باید آن را نقد و بررسی کنیم و بیایم پشت این صحنه ها را ببینیم. ثریا با وجود درد وضعیت نامناسبی داشت. سعی کرد نقش خودش را ادامه بده. این یعنی فشار کاری اجباری به ادامه فیلمبرداری و نادیده گرفتن سلامت خودش. این رفتار نه حرفه‌ای، نه اختلافی و نه قابل توجه بود. نقش سازی جدید برای فرار از موقعیت. امیر وقتی دید شرایط از کنترل خارج شده، یک فکر جدید به ذهنش رسید. محل را موقتا ترک کنیم و ثریا را به بیمارستان ببریم. اما به جای اینکه صادقانه اعلام کنند که ثریا آسیب دیده و نیاز به درمان دارد، یک سناریوی جدید ساختند. ورود پلیس و وکیل به خانه ثریا. اینجا فضای اضطراب و نمایش‌های ساختگی به وجود آمد. اینجا دقیقا نقطه‌ای که مخاطب باید هوشیار باشه، چون هیچ پلیسی جلوی دوربین یوتیوب ظاهر نمیشه. هیچ پلیسی با ماسک وارد خانه نمیشود. هیچ پلیسی اجازه نمیدهد فردی به او بی احترامی کند یا برگه‌ای را پاره کند. و هیچ پلیسی رفتار فیزیکی مستقیم با یک خانم را ندارد، مخصوصا در شرایطی که نامحرم باشد. اینها همه نشانه های واضحی هستند که پلیس ها قلابی بودند. نکته مهم اینجاست. سربازی که در ویدیو دیدید یک فرد با لباس سرباز حضور داشت، اما واقعیت این است که این فرد برادر ثریا هست. در دین اسلام نامحرم نمیتواند به خانم دست بزند، اما این فرد دست ثریا را گرفت و او را سوار ماشین کرد. هیچ پلیس یا سرباز واقعی چنین کاری نمی کنند، چون جرم محسوب می شود. این رفتارها فقط یک چیز را ثابت می کند: سناریو کاملا ساختگی بوده و این پلیس برادر ثریا هست. بررسی ماشین پلیس. ماشینی که ثریا را با آن بردن یک ماشین کاملا شخصی بود. ماشین‌های پلیس ایران معمولا وانت هستند، رنگ سبز دارند، پلاک و علائم مشخصی دارند. هیچ وقت با ماسک و لباس نامرتب وارد خانه نمی‌شوند و بدون مجوز نمی‌توانند فیلمبرداری کنند. همه این صحنه‌ها فقط نقش هستش و این لباس‌ها هم متعلق به خودشان هستند که در دوران سربازی از آن لباس‌ها استفاده می‌کردند و اکنون موقعیت خوبی است برای فیلمبرداری که از آن لباس‌های قدیمی هم استفاده کنند. این تفاوت‌ها آنقدر واضح است که حتی یک مخاطب معمولی هم می‌تواند تشخیص دهد این افراد پلیس واقعی نبودند و نیستند.
چرا این سناریو ساخته شد؟ میرزا میخواست محل را ترک کند، ثریا را به بیمارستان ببرد، اما در عین حال داستان ویدیو را ادامه میدهد و بازدید کانال را از دست ندهند. برای همین سناریوی پلیس و وکیل را ساختند تا بتوانند ادامه فیلم را کنار فاطمه ضبط کنند و بازدید ویدیو بهتر برایشان مهم بود تا سلامت ثریا و این واقعیت تلخ است و این رفتارها خطرناک هستند. یوتیوب سالهاست قوانین سختگیرانه‌ای درباره خشونت حضور کودکان، رفتارها خطرناک، نمایش آسیب، صحنه‌های ساختگی خشونت‌آمیز وضع کرده است. این نوع محتواها می‌تواند درآمد کانال را غیرفعال کند، کانال را تعلیق کند، حتی باعث بسته شدن دائمی کانال شود. این اتفاقها قبلا هم برای کانال کوریک افتاده بود، اما تا زمانی که رفتارها اصلاح نشود این چرخه ادامه خواهد داشت. این ویدیو تو یک نمونه واضح از سناریوهای ساختگی است: خشونت نمایشی، نادیده گرفتن سلامت افراد، استفاده از اعضای خانواده در نقش پلیس و تلاش برای فریب مخاطب و بی‌توجهی به قوانین یوتیوب. مخاطب باید آگاه باشد و بداند که پشت این صحنه‌ها چه می‌گذرد. این نقد نه برای تخریب بلکه برای آگاهی بخشی است، چون سلامت افراد و صداقت محتوا مهمتر از هر بازدیدی است و بینندگان دوست دارند که واقعیت‌ها را بدانند و بیشتر هم کنجکاو هستند. بخش اول: ادامه نقش‌ها و تصمیم‌های جدید در قسمت بعدی. احتمال خیلی زیاد وجود دارد که امیر دوباره به سراغ فاطمه بره و ادامه نقش موقتا در همان خانه‌ای که فاطمه حضور دارد ضبط بشه. این تصمیم بیشتر به خاطر شرایط کانال و قوانین جدید یوتیوب گرفته شده، چون اگر نقش‌ها ناگهانی قطع بشن و تنش‌ها زیاد بشه ممکنه کانال دوباره در خطر غیرفعال شدن قرار بگیره. اما نکته مهم اینجاست: ثریا به خانه اصلی نمی‌رود، او کنار بچه‌ها می‌ماند و از آنها مراقبت می‌کند. این کار دو دلیل دارد: اول اینکه بچه‌ها آرامش داشته باشند، دوم اینکه چند روزی از فضای درگیری دور باشند و کانال دوباره هشدار نگیرد. در همین مدت ثریا مخفیانه در همان خانه‌ای که فاطمه حضور دارد میماند، چون آن خانه در واقع متعلق به امیر و ثریاست و طبیعی است که او هم حق حضور داشته باشد. اما برای اینکه تنش‌ها دیده نشود و فضای ویدیو آرام بماند، ثریا موقتاً در پشت صحنه میماند و فقط مراقب بچه‌ها هستش. در واقع همونطور که گفتم فاطمه همسر امیر نیست و ثریا فقط همسر امیر می باشد. بخش دوم: چرا این تصمیم گرفته شد؟ همونطور که خیلی ها می دانند در قسمت های قبلی خشونت زیادی به کار رفته بود و فاطمه هم همسر برادر امیر هستش، ولی همسرش در این کانال حضور ندارد. سرباز هم برادر ثریا هستش. موضوع باعث شد کانال در معرض خطر قرار بگیرد. یوتیوب نسبت محتوای خشونت‌آمیز مخصوصا وقتی کودکان در صحنه حضور دارند بسیار حساس شده و هشدارهای جدی صادر می‌کند. اما برای همین امیر و ثریا و تیمش مجبور شدند چند روزی سناریو را آرام‌تر کنند و نقش‌ها را طوری ادامه بدهند که نه تنش زیادی باشد نه درگیری دیده شود و نه بچه‌ها در شرایط نامناسب قرار بگیرند. این کار فقط برای این است که درآمد کانال قطع نشود و فعالیت ادامه پیدا کند. بخش سوم: پشت پرده هایی که کمتر کسی می‌داند. خیلی ها فکر می‌کنند این اتفاقات واقعی هستند،
اما بخش زیادی از این ماجراها سناریو و نقش آفرینی هست. در کانال‌های عشایری معمولاً برای جذب مخاطب داستان‌هایی ساخته می‌شود که گاهی شبیه واقعیت هستند، اما در اصل برای جذابیت ویدیو طراحی شده‌اند. در ادامه این داستان هم ممکن است اتفاقات متفاوتی رخ دهد. شاید نقش‌ها تغییر کنند، شاید شخصیت‌ها جابجا شوند و شاید تنش‌ها کمتر یا زیاد شوند. همه چیز قطعی نیست و باید ببینید در قسمت‌های بعدی چه تصمیمی گرفته‌اند. واکنش کانال و برداشت‌های اشتباه. یک نکته را لازم می‌دانم خیلی صریح بگویم. خیلی از کانال‌ها دوست ندارند من حقیقت را بگویم. وقتی واقعیت را توضیح می‌دهم بعضی‌ها فکر می‌کنند من حسادت می‌کنم یا قصد دشمنی دارم، اما اینطور نیست. من با هیچ کسی دشمنی ندارم. من واقعیت را گفتم. همین اگر کسی برداشت اشتباه کرده، امیدوارم در آینده متوجه شود که هدف من فقط روشن کردن حقیقت بوده، نه چیز دیگری. دوستان عزیز، مراقب خودتون باشید. کامنت های زیادی وجود دارد و من تا جایی که بتوانم به همه سوالات شما پاسخ میدهم. اگر پاسخی دیر شد فقط به خاطر حجم پیام هاست، چون کامنت های زیادی وجود دارد و باید با بررسی زیادی آنها را جواب دهم. و تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.